شاید باورتون نشه ولی این خارجی‌ها واسه باسن بزرگ و خوش فرم داشتنم کتاب نوشتن. ولی اینجوری فکر نکن که باسن بزرگ داشتن فقط جنبه زیبایی داره. نه، این نویسنده که اسم کتابشو خودشو توی دیسکریپشن می نویسم و اگر دوست داشتین بهش سر بزنید، میگه که باسن عضلانی داشتن خیلی به سلامتی ما کمک میکنه. بریم ببینیم که این نویسنده برامون چی داره. در ضمن این ویدیو درخواستی بود، به خاطر اینکه این کانال لاغری هست. خیلی‌ها به خاطر اینکه وزن زیادی از دست داده بودن، باسنشون خیلی کوچیک شده بود و این هم توی زیبایی تاثیر منفی داره و هم یه سری مشکلاتی ایجاد میکنه. چون وقتی که شما میخوای وزن از دست بدی، بدنت اینو درک نمیکنه که میخوای چربی‌های کدوم قسمت رو بیشتر آب کنی و چربی‌ها به صورت یک دست کم میشن. چیزایی که میخوام بگم از نظر سلامتی و هم زیبایی اهمیت زیادی داره، پس با دقت گوش کن. حواستون باشه که اینجا بیشتر منظور باسن عضلانی و خوش فرم داشتنه. یه باسنی که به چشم بیاد. منظور این نیست یه چیزی باشه که مثلا خیلی عرض داشته باشه. نه، اتفاقا نویسنده این کتاب خیلی تمرکز میکنه روی از دست دادن چربی. چون زمانی که شما لاغر باشی نسبتاً و چاق نباشی، شکم نداشته باشی، پهلو نداشته باشی، باسن و سینه‌هات به چشم میاد. اولین فایده‌ای که یه باسن نسبتاً بزرگ و خوش‌فرم روی سلامتی ما داره اینه که باعث افزایش انحنای ستون فقرات میشه. و این یعنی قوی بودن لگن، یعنی قدرتمند بودن پایین تنه، یعنی اینکه تو بلافاصله بعد از اینکه چند قدم راه رفتی خسته نشی. در واقع یه جورایی به سلامتی و شادابی کمک میکنه و باعث میشه که شما دچار پیری زودرس نشی. باعث میشه که توی یه جمله بتونی رو پاهای خودت وایسی تو هر سنی که هستی و این خیلی کمک میکنه به این که شما توی بارداری دچار افزایش وزن نشی. معمولا خانم هایی که باسن های خیلی حجیم و پر از چربی دارن موقع بارداری نمیتونن راه برن. این باعث میشه که اونها بی تحرک باشن و روز به روز سنگینتر و چاقتر بشن. اگر دقت کرده باشید خیلی از خانم‌های ورزشکار که حامله میشن موقع حاملگی اگر توی همین یوتیوب یا اینستاگرام ورزش کردناشونو که دیده باشی، اونها همین طوری که شکم دارن به خاطر حاملگی باسن هم دارن و یه جورایی از سطح توانایی خودشون اطمینان دارن که تو اون زمان ورزش میکنن، چون میدونن که قوی هستن. با ورزش و با رعایت یک تغذیه صحیح تواناییشونو افزایش دادن. و تویی که با دیدن اون که داره ورزش میکنه میترسی، به خاطر اینه که عضلاتت ضعیفه، به خاطر اینه که هیچ وقت ورزش منظم نداشتی. اگه داشتی الان اینجا نبودی. اول کتابش فایده های زیادی در مورد باسن بزرگ داشتن نوشته. من یکی دو تاشو خیلی خلاصه میگم و خیلی زود میرم سراغ این که باید چیکار کنیم که این مشکل رو حلش کنیم. اون میگه که کسایی که باسن کوچیکی دارن بیشتر در معرض آسیب قرار میگیرن. خانوم‌هایی که باسن کوچیک و ضعیفی دارن به محض اینکه یه جا میخورن زمین آسیب میبینن و به خاطر اینکه از این آسیب‌ها در امان باشن باید کارهایی که در ادامه میگیم رو انجام بدن که خیلی هم مهمه و از نظر زیبایی هم خیلی مقایسه کرده و خیلی گفته و یکی از اونها که من خودم دوستش داشتم این بود که نوشته خانوم‌هایی که باسن نسبتاً بزرگ و خوش فرمی دارن وقتی که چکمه میپوشن خیلی زیباتر به نظر میان و این به افزایش اعتماد به نفس و به افزایش هوش هیجانی یک زن خیلی کمک میکنه.
اولین توصیه‌ای که داره این هست که شما باید اول چربی‌های اضافی بدنتون رو آب کنید. یعنی شما نباید توی چاقی به فکر افزایش سایز باسنتون باشید. و یه چیزای جالب اینجا نوشته که من فهمیدم که این واقعاً این نویسنده متخصصه و از همه مهمتر اطلاعاتش آپدیته. در واقع اون دلیل این ادعاشو اینجوری بیان میکنه که میگه شما برای اینکه باسنتون رو بزرگ کنید نیاز دارید به فعالیت‌های هوازی و وقتی کسی اضافه وزن زیادی داره خیلی زیاد از حد که هوازی انجام بده باعث میشه که اشتهاش بالا بره و این زیاد به کاهش وزن و لاغریش کمک نمیکنه. حالا شما لاغر کردی و یا اینکه از اول لاغری و میخوای باسن بزرگ و خوش فرمی داشته باشی، پس اولین اصلش اینه که تو باید تمرینات هوازی داشته باشی. به نظرم این میتونه دلیل محکمی باشه برای اینکه پیاده روی و رو تردمیل رفتن هیچ وقت نمیتونه به لاغر شدن شما کمک کنه، ولی همین راه رفتنه خیلی میتونه به شکل گرفتن باسن شما کمک کنه. فکر کنم به خاطر همینه که وقتی تو پیاده رو میبینی زنا دارن پیاده روی میکنن اکثرشون قنبل دارن، باسنای بزرگی دارن و یا خانومای خانه‌داری که تحرک ندارن اکثرا یه باسن پهن و تو رفته‌ای دارن، ولی اونایی که بیشتر اهل فعالیت هستن باسناشون هم بزرگ و خوش فرمه، چون فعالیت‌های توی خونه مثل ظرف شستن و جارو کردن و اینور و اونور رفتن هم یک سری فعالیت‌های هوازی محسوب میشه، دقیقا مثل همون پیاده رویه. بعد از اون خیلی تاکید کرده روی بدنسازی. بچه این خیلی مهمه. هدف شما از لاغر کردن نباید فقط زیبا شدن باشه و یا اینکه هدفتون از بزرگ کردن باسنتون یا عضله‌ای کردن بدنتون نباید فقط زیبایی باشه. شما باید بدونید که طبق جدیدترین تحقیقات پزشکی حفظ عضله خیلی مهمه، خیلی. یعنی همونقدر که شکر نخوردن مهمه عضله ساختن هم مهمه. خیلی از خانم‌های کانال که سنشون مثلا بالای 40-50 ساله اکثرشون از دردهای زانو و روماتیسم و کلاً التهاب‌های بدن مینالن. اگر شما یه آدم جوون هستی که روی این ویدیو کلیک کردی باید بدونی که از همین الان باید عضله سازی کنی، چون از یک سنی به بعد تراکم عضله توی بدن ما کاهش پیدا میکنه و ما برای اینکه به بیماری‌های مفصل دچار نشیم، برای اینکه دچار التهاب نشیم و بدنمون قوی باشه نیاز داریم که عضله سازی کنیم. و خانم‌هایی هم که سنشون بالای 40 مطمئن باشید که هیچ وقت دیر نیست. از اینکه دمبل بلند کنین و وزن بلند کنید نترسید. از این بترسید که عضله هاتون رو از دست بدید و دچار بیماری‌های مختلف بشین. و اینجا خیلی تاکید کرده که شما باید حتما بدنسازی رو زیر نظر یک مربی حرفه‌ای انجام بدین و نوشته که شما نباید از مربی‌های بدنسازی که به شما میگن باید کربوهیدرات بخورید برنامه بگیرید. از اینها باید بترسین، چون نوشته که شما با خوردن کربوهیدرات عضله نمیسازید، فقط چربی میسازید. در واقع چیزی که برای شما عضله سازی میکنه تمرین‌های خوب استراحت و پروتئین و سبزیجات به موقع خوردنه. و حالا یه جاهایی هم اشاره کرده به کربوهیدرات سالم مثل گروه مغزیجات. توصیه بعدی که کرده و خیلی مهمه این هست که نوشته شما باید حتما زیر نظر یک مربی باشید و نباید هی مربیاتون رو عوض کنید و تاکید کرده که خیلی از شاگردهای خودش یعنی طرف فقط تو کار باسنه، تو کار عضله سازیه و خودش هم همونطور که میبینید خیلی اندام زیبایی داره. داشتم چی میگفتم؟ اون میگه شاگردهایی که داشته مثلا در طول 7-8 ماه تونستن اون اندامی که میخواستن رو به دست بیارن بدون هیچ عملی، کسایی که اصلا صاف بوده، اصلا باسن نداشتن.
و میگه به خاطر همین شما نباید هی مربیتون رو عوض کنید و استمرار رمز اصلی موفقیت توی این کاره و اون قول داده. میگه اگر که این کارایی که میگم انجام بدین، قول میدم بعد از 12 هفته متوجه تغییرات خودتون بشید. اون میگه خیلی ها به من مراجعه میکنند و میگن ما تمرین میکنیم، پروتئین و غذای خوب هم میخوریم، اما تأثیری نداره. علتش چیه؟ نوشته علتش اینه که شما وقتی که میری باشگاه و یا هر جایی تمریناتتو انجام میدی و غذاتو میخوری، باید بری خونه و گوشی رو خاموش کنی و بخوابی. استراحت واسه تو خیلی مهمه و در معرض نور مانیتور گوشی، لپتاپ، تلویزیون و این جور چیزا قرار گرفتن باعث میشه که عضله های تو رشد نکنن. نوشته نبایدم اینجوری فکر کنی که تو هرچی که تمرین بیشتری کنی پس عضله بیشتری میسازی و باسن بزرگتری خواهی داشت. اینجوری نیست. همیشه یادتون باشه که بدن زن ظریفه و بیشتر در معرض آسیب قرار داره و شما باید زیر نظر یک مربی حرفه‌ای کاربلد به اندازه ورزش کنید. و بعد از اون در مورد تغذیه صحبت میکنه که چقدر مهمه و اولین چیزی که میگه خیلی مهمه برای داشتن باسن بزرگ و خوش فرم خوردن تخم مرغ که کامل ترین نوع غذاست. و اون میگه وقتی که شما ساعتها و یا هر اندازه که مربیت به تو گفته ورزش و تمرین کردی، نباید از خوردن پروتئین بترسی و نباید بترسی که زرد بخوری مثلا کبدت چرب میشه. این افکار پوچ و قدیمی رو دور بریز. تخم مرغ یه غذای کامله و هر چند تا که در روز بخوری هیچ اشکالی نداره، البته در حدی که دیگه سیر بشی، نه در حدی که بترکی. و بعد از اون از چیزی اسم میبره که من واقعا معجزه استفادهش رو دیدم و بارها هم بهتون گفتم. آووکادو خیلی توی زیبایی و سلامتی یک زن نقش داره. اینقدر نگید گرونه. من یادم شیراز هم که بودم، ایران که بودم، میگشتم، بالاخره جوینده یابنده است و هر جوری که بود میخریدمش. یه شلوار کمتر میخری، یه آووکادو میخری و اینو باور کن که یه دونه آووکادو به اندازه یه هزینه که میخوای بکنی بری پیش یه دکتر زیبایی پوست و مو برای تو واجبه و مثل اون میمونه یه جورایی. یعنی به اندازه یه جلسه که تو میری واسه سلامتیت پیش یه دکتر خوب ارزش داره که هزینه کنی و یه آووکادو بگیری. یعنی هزینه‌اش یه جورایی مثل اونه، برابری میکنه. یعنی یه جورایی من خودم اینکه رژیم گرفتم و پوستم خراب نشد و موهامو از دست ندادم، زیر چشمم خراب نشد، به خاطر مصرف آووکادو بود. واقعا به سلامتی و زیباییت کمک میکنه، جلوگیری میکنه از یبوست و اینجا هم خیلی تاکید شده که باید استفاده کنی. و اگر دیده باشی خیلی از ورزشکارا همیشه دارن آووکادو مصرف میکنن. مورد بعدی سیر هست که میگه میتونه به بزرگ شدن باسن و سینه خیلی کمک کنه. و حالا یه سری توضیحات علمی داده که دیگه من نمیگم که چه هورمونی داره و باعث ترشح چه هورمونی میشه و از این حرفا. و مورد بعدی اشاره میکنه به بهترین گوشت ها و اون میگه بهترین گوشت گوسفند و گوساله و بوقلمون هست. همینطور مصرف امگا 3، بعضی وقتا گوشت ماهی که میگه اینها خیلی میتونه به عضلانی شدن باسن شما کمک کنه، به بزرگ شدن و خوش فرم شدنش. همینطور تاکید میکنه روی مصرف کربوهیدرات سالم و اون میگه خانوم ها خیلی براشون واجبه که بعضی وقتا مغزیجات استفاده کنن و یا کره بادوم زمینی یا کره کنجد. بعضی وقتا خود بادوم زمینی رو دوست داری استفاده کنی. و تو این قسمت اشاره میکنه به چیزی که همه ما اخیراً کشفش کردیم. اون میگه برای اینکه این کربوهیدرات ها تأثیر منفی روی بدنتون نذارن و باعث نشن که شما چربی های اضافه توی بدنتون به وجود بیاد، باید بعضی وقتا فستینگ باشید. یعنی یه جورایی شما باید با روزه آشتی کنید.
و توی زندگیتون دیگه بهش عادت کنید. وقتی که تو میدونی که آخر شب میتونی همه چیزای خوشمزه رو بخوری، یه وعده کتوژنیک متنوع، مغزیجات، سبزیجات و سالادهای متنوع، خب این باعث میشه که تو از صبح تا مثلا حدود شب خیلی راحت بتونی چند ساعت فستینگ باشی. ببینید به این میگن یک نویسنده باسواد و آپدیت. به تو نمیگه که واسه اینکه لاغر بشی همون حوازیا که میزنی خوبه. بهت نمیگه واسه اینکه چربی اضافه پیدا نکنی برو حوازی بزن. بهت میگه فستینگ باش، روزه های متناوب انجام بده. و این یعنی که دیگه کل دنیا بهش ایمان آوردن و این واقعا تنها چیزیه که کمک میکنه و کمک اساسی میکنه به این که تو چربی های اضافه نداشته باشی و مریض هم نشی. و بعد از اون تمرین های تخصصی و واجب برای بزرگ شدن باسن رو معرفی میکنه و نشون میده که من در ادامه براتون میذارم، اما خیلی مهمه که نوشته اینها رو باید هفته‌ای فقط 4 روز انجام بدید، اون هم یه روز در میون، و برید تمرینا رو ببینید و حالشو ببرین. حتما انجام بدینا. خودتون، دخترتون، هر کسی اطرافتون، جوون، پیر، هیچ فرقی نمیکنه. هیچ وقت واسه زیباتر شدن دیر نیست.